بالاخره رسیدیم به کشور فیلیپین که به عقیده خیلی‌ها حتی بلاگرای یوتیوب آمریکایی این کشور قشنگ‌ترین و زیباترین کشور تو دنیاست. جزیره بهترین جای دنیاست برای دیدن این کوسه‌های نهنگی. کشوری که من انتخاب کردم بخاطر اینکه میتونی انگلیسی باشون حرف بزنی، ولی اگرم بری ویتنام یا ژاپن نمیتونی انگلیسی باشون ارتباط برقرار کنی. در مجموع بیش از 7000 تا جزیره داره کشور فیلیپین. میشه گفت که حدوداً 15 تا از این 7000 خورده جزیره سکونت دائم داره. ما از این 15 تا جزیره 4 تاشو قراره تو این سفر بریم بگردیم. سلامتی بریم همه با هم. سلامتی. این چیزی که میبینید این سوپ شماره 5 که این یه قطعه از گاوه. الان توی بزرگترین جزیره لوزان هستیم که پایتخت فیلیپین مانیل یا مانیلا توی این جزیره قرار داره. البته تلفظ فارسی مانیل از فرانسوی اومده، بقیه دنیا بهش میگن مانیلا، واسه ما هم تو این ولاگ بیشتر بهش میگیم مانیلا. و حالا از اینجا شروع میکنیم و بعدش میریم بقیه این جزایری که قراره تو این سفر ببینیم و بهتون نشون بدیم. تا آخر ولاگ همراهمون باشید. الان رسیدیم به کشور فیلیپین، کشور آخر از این سفر مفصل خاورمیانه. یه پول گرفتیم از ATM. هرکدوم از این 500 تایی‌ها حدوداً $9 آمریکاست. این زن و شوهرم اینجا دارن دستم میزنن. از کجا فهمیدی زنه؟ اینجا قراره یکی از باشکوه‌ترین برنامه‌های سال نو چینی رو ببینیم. همین امشب فایرورکس کلی آتش بازی دارن، فردا هم یه دونه پرید قشنگ می‌خوایم بریم ببینیم که اینجا چه جوری جشن چینی رو جشن می‌گیرن. بزن بریم. رسیدیم به هتل اولمون توی کشور فیلیپین. اینجا بیویو پارک هتل توی ناحیه بی مانیلاست که یکی از جاهای پر جنب و جوش شهره. داخل اتاقای این هتل رو ببینیم. این شکل اتاق ویو خلیج رو داریم، به ویو واقعا. این چه ماشینی گرفتیم که بریم محل جشن چینی. خیلی بامزه است. بود. من دیگه سوار نمیشم، فقط داشتم دود میخورم. صد رحمت به توک توک. خیلی تجربه خوبی نبود اصلا، ولی خوب بود که یه بار آدم اینو تجربه کنه دیگه. تو فیلیپین برداشت یه فرمون چسبونده به موتورش، بعد تنگ میچپی اون پایین، ویو هم نداری، هیچی نمیبینی، نه شهر رو میتونی ببینی نه هیچی، فقط اونجا باید نفستو بگیری تا برسی. Machoy Chongpei. Hi. Oh, nice. Welcome to Chinese New Year. Thank you. امشب آتش بازی بزرگ سال نو چینی قراره نزدیک همین پل جونز باشه، بهش میگن جونز بریج، و حالا اومدیم اینجا که یه نمای خوبی داشته باشیم به این آتش بازی و ببینیم امشب. ببینید چه جمعیتی اومده.
نگاه همین جوری مثل مور و ملخ دارن میان. ما ازش پرسیدیم این قضیه چیه که این خانم‌ها اینا رو میزنن رو سرشون، گفتش که این توی فیلیپین تو تیک تاک خیلی ترند شده. خلاص من هم یکیشو گرفتم. مال من مانستره. هیولای کیوته. اینا همه گذاشتن سرشون. نگاه اینا همه جوجه دارن. جوجه های سر آقایون. خیلی بانمکه. ولی هیچ کدومش واسه مال من نیست، مال من تکه. من یکی قلبه. این دوباره یه سری دیگه نیکا رو خفت کردن، گفتن بیا عکس بگیریم با هم. هلو. ویدیوی درون از این پلی که ما روش وایسادیم. We are coming into this new year full of optimism. 5, 4, 3, 2, and 1! Cocaine Hot Side! Happy Chinese New Year! کالسکه‌های اسباشون هم کوچولوه. حسابی. ببینید مترو جا میشه. اینجا تور اسواری داره، کالسکه‌های کوچولو بس کردن به این اسبه که میبرن شهر رو نشونمون میدن. امروز چون وقتمون محدوده و چند تا جا رو باید ببینیم قبل از اینکه پرید سال نو چینی شروع بشه، دیگه دیدیم این میبره یه سری از جایی که ما می‌خواستیم بریم و گفتیم اوکی ببرمون که ما بتونیم بیشتر از وقتمون استفاده کنیم. وارد شهر اینتراموس شدیم. این شهر فوق‌العاده قدیمی اسپانیاییه. البته خب تو سالهای مختلف ساخته شده، ساختمان‌های مختلفش، ولی کل این شهر 400-500 سال قدمت داره. یه سری از قلعه‌هاش و اینا مال 400 خورده سال پیشه. حالا می‌خوایم بریم داخلش یه گشت بزنیم. فقط قبلش یه توضیح بدیم، اگه اومدین مانیلا گول این اسبیا رو نخورین، چون که یارو به ما گفتش که آره بیا همه این جاها میبریم، تو خودت وقت نمی‌کنی بری و اینا. ما گفتیم خب راست میگه. چند جا می‌خواستیم بریم، اگه همینجوری بخوایم پیاده بریم نمیرسیم. این جاهایی که میگه میبرتتون در واقع نمیبره، چون که اصلا اسب نمیتونه وارد شه. یعنی مثلا باشه قیمتی طی می‌کنیم به هوایی که میرین این جاها رو میبریم، بعد میبینی رفت از بغل درش رد میشه، بعد میگه نه دیگه اینجا پارکینگ اسب نداره، مجبوریم سری بریم. واسه همین خب ما الکی فقط وقتمون رو گذاشتیم و رفتیم یه چرخ زدیم، نتونستیم وارد جایی هم بشیم. فقط دیگه اومد دم در اینجا اینتراموس پیادهمون کرد. کلیساش قشنگ تیپیکال کلیساهای خیلی قدیمی اروپاییه، شبیه همون کلیسای قدیمیه تو بارسلونا سکم. $1571. این ساختمونا هر کدومش مغازه است، حالا یا کافی شاپه یا باره یا سوغاتی فروشی. الان بریم یکیشو ببینیم. باحالیش اینه که ساختمون اصلا دست نخورده، دقیقاً همون چیزیه که صدها سال پیش بوده، فقط الان اومدن داخلش و محتویات مغازه‌هاشو عوض کردن، وگرنه همون حس چند صد سال پیشو به آدم میده موقع ورود. یکیشو برای مثال میریم داخلش رو ببینیم چه شکلیه. باد بزناشو کیوته، خیلی قشنگه. کلی سوغاتی فروشی هم داره اینجا، حتی غذا هم داره. بعضیا به ویگن میگن ویگن. اینا فیلیپینی هم از اونها که به ویگن میگن. اینم کافی شاپ و بار و آبجو فروشیه. هلو. اوه خیلی اینجا حس نوستالژیک داره، واقعا خیلی خوب نگهش داشتن.
تازه اینجا هم یه رستوران میراثی دارن، هریتیج رستوران میراثش اینجاست. حالت بوفه هم داره. غذاهای خوبی داره، ما که خیلی سیریم الان. گفتش که ساعت 1:30 اینجا رقص فلامینگو داره، فقط شنبه ها و یک شنبه ها. هلو. واو، اینجا هم خیلی سنتی و قشنگه. هلو. واقعا تو این قلعه آدم راه میره برمیگرده تو زمانه، خیلی جالبه. اینجا آهنگای اسپانیایی گذاشته، بغلش هم نوشته فیستا و اینا. تو شهر اسپانیایی هستیم، قشنگ فاز اسپانیایی و مکزیکی و اینجور چیزا رو آورده اینجا پیاده کرده. های. غذا خیابونی توی فیلیپین خیلی محبوبه. اینجا غذا مکزیکی هم گذاشته. مثل اینکه اینا بیشتر فکر کردن مستعمره مکزیک بودن تا اسپانیا، چون آهنگاشون و غذاهایی که اینجا گذاشتن و اینا بیشتر مکزیکیه. چقدر جذابه تاکوش. با مگس کش داره از غذاهاش حفاظت میکنه. یکی از جاهای دیدنی که توی شهر باستانی میشه اومد و دید کاتدرال مانیلا هستش. دومین قدیمی ترین کلیسای این شهر باستانیه. الان میریم داخلش ببینیم. اینم با اون که خیلی جدیدتر از اون یکیه که قبلش دیدیم، ولی همچنان سبک قدیمی اسپانیایی خودشو داره، با اون که بعد از استقلالش از اسپانیا ساخته شده ولی به همون سبک درش آوردن. اسم این شهر اینتراماروسه. ما تا الان داشتیم میگفتیم اینتراموس، یه دونه آرش اون وسط جا انداخته بودیم. جام قیمت ورودیش برای نفری 75 تا بودش. برای فقط این قسمت قلعه‌اش، یعنی بقیه شهر ورودی نداشت، فقط این قسمت قلعه‌اش ورودی داره. 75 تا یعنی مثلا حدوداً $1.2. یه سری از برجای مانیلا رو هم میتونیم ببینیم. حالا بهترین فرصته که بیام یکم راجع به تاریخ فیلیپین و اینکه چجوری رسیده به کشوری که الان هست توضیح بدم به طور مختصر. اول اینکه قبل از اینکه اسپانیایی‌ها بیان اینجا که تو قرن 16 هم اومدن، بومیای اینجا بهشون میگفتن آسترونیژیان. آسترونیژیان‌ها کسایی بودن که میگن به احتمال خیلی زیاد از تایوان شروع شدن و بعد اومدن به سمت فیلیپین، اندونزی، مالزی و حتی تا ماداگاسکار هم رسیدن و از اون طرف رفتن جزایر اقیانوسیه رو فتح کردن. کشتیرانای خیلی ماهری بودن که هاوایی و تاهیتی و نمیدونم فیجی و تمام این جزایر رو هم رفتن بیش از 2500 سال پیش فتح کردن و این آسترونیژیانا واقعا کشتیرانای خفنی بودن. چند هزار سال از اروپایی‌ها جلوتر بودن توی دریانوردی. اسپانیا تو قرن 16 هم اومد اینجا رو مستعمره خودش کرد، به خاطر اینکه همون زمانایی بود که رفته بود آمریکا رو هم فتح کرده بود، قاره آمریکا و به خصوص مکزیک، و مکزیک پر نقره بود.
می‌خواستن یه جوری نقره‌ها رو برسونن این طرف که بتونن با چین این تجارت کنن، به خاطر همین یه پایگاه اینجا لازم داشتن. اومدن فیلیپین رو انتخاب کردن به خاطر اینکه شرقی ترین ناحیه‌ای بود که یه حکومت بزرگ نداشت. نقشه فیلیپین رو نگاه کنید متشکل از یک عالمه جزیره کوچولوه. مرز زمینی با هیچ کشوری نداره و فقط یه سری جزیره است و این جزایر با هم دیگه متحد نبودن. هر کدومشون یه شاه محلی داشتن، قدرتشون کم بوده و اسپانیا میاد راحت اینجا رو مستعمره خودش میکنه. از مکزیک نقره می آورده اینجا و با چین و کشورهای دیگه آسیایی تجارت میکرده. تو همون برهه به خاطر اینکه با چین خیلی تجارت میکرده، کلی از چینی‌ها هم برای تجارت اومدن مهاجرت کردن به فیلیپین و انقدر زیاد اومدن اینجا که قدیمی ترین چاینا تاون دنیا رو داره. یعنی قبل از اینکه چاینا تاون مد باشه تو تمام کشورهای دنیا چاینا تاون ببینیم، فیلیپین چاینا تاون داشته که حالا بعد این باز میریم قدیمی ترین چاینا تاون دنیا رو میبینیم و بین 10 تا 30% جامعه فیلیپین به طور غالب ریشه چینی دارن. حالا این تخمینا متغیره و شهر به شهر فرق داره، ولی میگن در سرتاسر کشور بین 10 تا 30%. بگذاریم تا 450 سال بعد که کل این مدت مستعمره اسپانیا بوده، جنگ‌های استقلال اواخر قرن 19 شروع میشه. از اون طرف آمریکا رقابت قدرتی داشته با اسپانیا و برای اینکه اسپانیا رو تضعیف کنه میاد توی این جنگ‌ها هم به کوبایی‌ها هم به فیلیپینی‌ها کمک میکنه که پیروز بشن علیه اسپانیا. کمک کردن و استقلال رو بهونه میکنه که بیاد خودش با اسپانیایی‌ها بجنگه، از محلی‌ها کمک بگیره و اسپانیا رو شکست بده و بیرون کنه. منتها محلی‌ها میان به آمریکا کمک میکنن، اسپانیا رو با هم شکست میدن تو فیلیپین، ولی بعد میبینن آمریکا خودش اومد اینجا رو مستعمره کرد. 50 سال اینجا مستعمره آمریکا بود. تو کل این 50 سال همیشه جنگ و جدال برقرار بود تا اینکه جنگ جهانی دوم شد. اگر بلاگ‌های قبلی رو دیده باشین، بلاگ ویتنام، لاوس، کامبوج، مالزی، تمام این کشورها زمان جنگ جهانی دوم ژاپن اومد گرفتشون. تمام کشورهایی که تحت استعمار کشور اروپایی بودن همه رو ژاپن رفت گرفت به مدت خیلی کوتاهی. از بعد از شکست ژاپن این موج استقلال تو تمام کشورهای آسیای جنوب شرقی شروع شد. فیلیپین هم دقیقاً بعد از جنگ جهانی دوم دیگه کامل استقلال خودش رو گرفت و شد یک کشور مجزا. دموکراسی برقرار کرد ولی خب همراه با یه سری فساد بوده، به خاطر همین الان کشور به نسبت فقیریه ولی رو به پیشرفته. حالا یه چیز خیلی جالبی که ما بعد از اومدن به فیلیپین فهمیدیم این بودش که همه اینجا زبان انگلیسی بلدن. اون زمانی که آمریکا اینجا رو در واقع در دست خودش داشت برای 50 سال، آمریکا می‌خواستش این کشور رو برای خودش بکنه. برای همین زبان مدرسه و ایناشون همه تغییر کرد به انگلیسی برای اون دوره 50 سال. بعد از اینکه از استعمار آمریکا در اومدن و کاملا کشور مستقل شدن، برای اینکه توی جامعه جهانی بتونن راحت‌تر پیشرفت کنن و با بقیه ارتباط برقرار کنن، چون دیدن اوردی این زیربنا رو دارن، همینطوری زبان انگلیسی رو نگه داشتن به عنوان زبان اصلیشون. الان در واقع دو تا زبان اصلی دارن، انگلیسی و فیلیپینو. در ضمن این شهر باستانی اینتراموس که بهتون توی این ویدیو نشون دادیم، مرکز حکومت اسپانیا توی فیلیپین بوده. قایقرانا رو ببین. اینم دیواره قلعه. کل این شهر قدیم همش مال زندگی کردن ماموران دولت اسپانیا بوده، مامور حکومت اسپانیا توی فیلیپین. فقط اونا و خانواده‌هاشون بودن که توی این شهر باستانی زندگی می‌کردن و این قلعه هم که دیگه مرکز اصلی حکومت بوده. هم خروجی این قلعه. حالا بریم سمت چاینا تاون که هم قدیمی‌ترین چاینا تاون رو بهتون نشون بدیم، هم رژه سال نوشون رو ببینیم. اینا همه با لباس قرمز نشستن منتظر اینن که پرید بیاد رد بشه. کلا خیلی ها امروز لباس قرمز میپوشن موقع سال نو چینی، به خصوص که دیگه سال اژدها هست. میکا هم که ست کرده. قرمز اصلا جزو نماد سلطنتی هستش برای چینی‌ها و خیلی براشون مهمه. منم که با سال اژدها ست کردم خودمو. حالا روز دقیق
سال نو چینی چجوری مشخص میشه؟ خیلی جالبه. سال چینی هم خورشیدیه هم قمریه. چجوری؟ اینا میان روز اول زمستون رو در نظر میگیرن که میشه شب یلدای ماه و اولین ماه جدید، نه دومین ماه جدید میشه سال نوشون. به خاطر همین هم بر اساس گردش ماه داره تعیین میشه، هم بر اساس گردش زمین دور خورشید. برعکس سال عربی که اونم بر اساس ماه تعیین میشه ولی فصلاش دائم تغییر میکنه، اینجا فصلاش به نسبت ثابته. بر اساس اینکه دومین ماه نو چه زمانی بیفته که بین 21 ژانویه تا 20 فوریه هست، ممکنه 13 ماه داشته باشن. جنگ بود سر این قاقالیلیاش. ملت هم دیگه رو میزنن. سری از این شکلاتاش خورد تو فرق سرم، یکیش خورد قشنگ بالای چشم، خیلی محکم برد. هواتو نبرید این پرد کنم. زمینو گپ زمینو ببین. یه اینقدر زیاد فقوالیه دیگه بر نمیده. اینو نگاه کن، همه جاش قاقالیلی کرده، از تو پیرنش گرفته تا تو تمام جیبای شلوار 8 جیب پوشیده اومده. اینایی که دیدیم میس چایناتاون و میستر چایناتاون بودن. حالا ما اومدیم با این آقای میخواد در تبلیغاتش از اون عکس بگیره. نگاه چه قلقله‌ایه همچنان اینجا. اینا رو شهرداریشون پیش بینی کرده بوده که امسال حدود 1 میلیون نفر تو این جشن سال نو چینی قراره شرکت کنن. ببین الان واقعا من فکر کنم 1 میلیون نفر هست، چون کره اینجا خیلی بزرگه، یه عالمه خیابونای موازی و عمود داره، همه قلقله. اینجا هم هاتپات داره، از این غذای چینی که گوشت میریزی تو آب جوش میپزه. این دفعه از این موتور فرغونی های درست حسابی گرفتیم دیگه، مثل دفعه پیش تو یه دونه دخمه کوچولو نشستیم دیگه. اوه چه ترافیک بدیه. قشنگ ته ازدحامه دیگه. یا تاکسی ما از این روبرویه، یه موتور این ورشه، یه دونه هم جای خوب بزرگ داره برای 2 نفره.
سعی کردیم قبل غروب برسیم به مانیلا بی. چه داره به همه این ماشینه خدا اوکی. ولی یکم بعد غروب رسیدیم. اینجا خلیج مانیلاست و این ساحل اسمش ساحل دولومایته. ولی همچنان خوشگله. خیلی قشنگه همچنان. چه شانسی آوردیم. ما تا رسیدیم یه 2-3 دقیقه بیشتر اینجا نبودیم، گفتن خب دیگه تعطیله، ساعت 6 ساحل میبنده. این همون جاست که صبح آقا اسبیه گفت تو ساحلم میبرمتون، ما گفتیم ایول پس به اونم میرسیم و اومد از جلو درش رد شد. آره و انقدرم اینجا دیوار کشی کردن که حتی از تو خیابون هم دیده نمیشد این ساحل. خب اومدیم الان روفتاپ بار از بالا این منیلا رو ببینیم. اینجا بالای هتل آیم هستش، آیم هتل. من هتل هستم. کل مانیلا رو ببینیم. این روفتاپ باری که اومدیم تو محله پوبلاسیونه، محل خیلی زنده مانیلاه واسه زندگی شب. البته خیابون اصلیش که پر بار و واکینگ استریت و ایناست اون دقیقاً بغل همینجاست. ما اول اومدیم این هتل رو ببینیم که روفتاپ بار داره، منظره شهر ببینیم بعد بریم اونور. برای شب تو همین محله پوبلاسیون اومدیم یام یام باربیکیو که یه رستوران چینیه. ببین چقدر با کلاس و شیک. میتونیم از این سیخ‌های کباب و ماهی و اینو شده بگیریم، بعد میذاریم اینجا میشه و دیگه خودش میچرخونه و سرخش میکنه. دودش بلند شد. درجه‌شو نمیشه آورد پایین زغالا رو. هلو های. خیابون بورگوس پوبلاسیونه که دیگه ته نایت لایفش باید باشه. تم مصریه. هلو های. همه چی دختر اینجا هست. نه بچه خیلی حرفه‌ایه، مثلا بلده کارن. تجربه‌مون رو با این کالسکه اسبا براتون تعریف کردیم که گفتیم لطفاً شما اومدین حواستون باشه نگیرین.
ببینید چه جالب، تو هتل هم حتی اینو زده، یعنی این فقط تجربه ما نبوده، هتل هم علنا اومده گفته که ما متاسفانه ندیده بودیم زودتر که این کارو نکنید. پیشنهاد ما اینه که کالسکه اسبا رو نگیرین. دلیلش هم اینه که برای حفاظت شما از اوور پرایسینگ، یعنی تو پاچه کردن و آدمایی که میخوان باهاتون ناعادلانه مثلا بخوان حساب کنن و برخورد کنن. دقیقاً مثل اینکه اینا کلا شناخته شدن دیگه. یه گرب گرفتیم بریم الان فرودگاه. نگاه چقدر ماشینه، تزییناتش جالبه. پلی بوی هم زده بغلش. یه باغ وحش داخلش درست شده. Good, very good, thank you. ما الان داریم با این هواپیماه میریم سمت جزیره سبو و بعدش هم میریم جزیره پالاوان، بعدش برمیگردیم مانیلا برای روز آخرمون در فیلیپین. همین الان رسیدیم به فرودگاه سبو. اینجا جزیره زیبای سبو یکی از جزایر کشور فیلیپینه. از مانیلا پرواز کردیم به اینجا، جزیره بوهولو قراره از اینجا بریم، یکی رو با قایق میریم دیگه با کشتی و بعدش دوباره پرواز میکنیم به جزیره بعدی. تاکسی فرودگاه رو گرفتیم که بریم. رسیدیم به هتلمون توی سبو. کلا هتل رو جایی گرفتیم که می‌خواستیم به جاهای دیدنی جزیره سبو نزدیک باشه. مثلا یکی از اونایی که ریویو خوب داشت پیدا کردیم و به اسم پیلوز. هتل ساده‌ایه به اسم هتل بالش سبو. آره. بالش ها. اولین فعالیتمون توی سبو، اومدیم پشت کوها، همین از اون شهر اصلی سبو سمت جنوب جزیره است، جنوب شرق جزیره است. بعد از اونجا یکم بیای سمت مرکز میرسی به این پارک. میرسی به این باغ سیراو که خواهیم بریم ببینیم و بعد دوباره برمیگردیم سمت جنوب که خود مرکز شهر رو بهتون نشون بدیم. کلی جای مختلف برای عکاسی داره. There you are. Nice, nice view. Nice view, nice. Whee! Nice view. Whee! بعدیمون توی جزیره سبو، اینجا بالای کوه اسمش هست معبد لیا، تمپل آف لیا و داستان خیلی جالبی داره. یه هتلدار خیلی پولدار بوده به اسم تئودوریکو آدرنو که اسم زنش لیا بوده و اینا با هم دیگه دور دنیا سفر میکردن و بعد 53 سال ازدواج همسرش میمیره که اسمش لیا بوده و میاد این معبد رو به یاد اون میسازه و تمام یادگارای مسافرتاشون رو اینجا میاره به اتاقای این معبد نگه میداره. کل این مجموعه رو از روی پارتنون یونان ساخته توی آتن که اونجا تقدیم شده به الهه آتنای یونان و مجسمه آتنا توشه. این اومده به جای آتنا مجسمه لیا رو این داخل گذاشته و دیگه کرتش یادبود لیا. اینجا میشه یه سری از این یادبودا رو دید از پشت نرده ها. که از هر کشوری یه مشروب طرف خرید. آره. نگاه کن اینجا تمام این کتاباش و عتیقه ها و ارگ و نمیدونم همه چی رو اینجا نگه داشته به یاد زنش.
چه منظره قشنگی داره از شهر سبو. شهر سبو، جایی که هریتیج مانیومنت هستش، همون یادبود میراث میشه، جایی که اتفاقات مختلف تاریخ بین فیلیپین و سبو اینجا به تصویر کشیده شده با مجسمه ها. الان اینجا رسیدن اسپانیایی‌ها رو می‌بینیم که اومدن اینجا رو مستعمره کردن، با کشتی اومدن اینا رو مسیحی کردن. بازم اینجا جنگ و اینجور چیزا رو می‌بینیم. اینجا می‌بینیم که اومدن مسیحیشون کردن، یارو مسیحه با یه دونه صلیب مسیح. و اینجا هم یکی یادبود استقلالشون از اسپانیاست. حالا که اینجاییم یه چند تا نکته راجع به این شهر و جزیره سبو خواستم بهتون بگم. اولا که اینجا اولین جزیره بوده که اسپانیایی‌ها وقتی میان اینجا رو مستعمره کنن واردش میشن. اولین کشتی اسپانیایی اینجا نشست. به خاطر همین از اون لحاظ نسبت به تاریخ بقیه فیلیپین یه ویژگی منحصر به فرد داره. دوما که اینجا اولین دانشگاه کشور فیلیپین رو داشته. حالا یه نکته غیر تاریخی هم این که اینجا جزیره فستیوالاست، یعنی اگه زمان درستی بیای، درست بعد سال نو بیای یا مثلا موقع جشن‌های خاص ملی بیای، توی این جزیره همیشه فستیوال برقراره که خب متاسفانه به زمان ما نمیخوره، ولی اونم یکی از ویژگی‌های برجسته این جزیره سبوه. اینجا رو رومانتیک کردن با این And so, in a company of choirs and angels, we praise you. مراسمشون خیلی جدیه، ولی واقعا خیلی مثل این که مذهبی ان اینا. نگاه کن چقدر آدم اومده، این همه چقدر آدم جمع شده بود. دقیقا مثل استادیوم بود اون بالا. این ساختمانی که میبینیم توش یه دونه اثر تاریخی خیلی مهمه به اسم مخیانس کراس. این صلیب دقیقاً صلیب اوریجینالی هست که مخیان و اسپانیایی‌ها وارد کردن و با استفاده از این مسیحیت رو معرفی کردن به فیلیپینی‌ها. از اون موقع حفظش کردن. اینم آغاز مسیحیت فیلیپین که الان نتیجهش رو اینجا دیدین که حسابی دیگه داخل جامعه کاملاً رفته تو استخون جامعه مسیحیت. تینیجرهای فیلیپینی رو داریم در صحنه. این سبو شهر قشنگیه ها، خداییش خیلی ساختار قشنگی داره. اینجا هم سیتی هالشه. حالا اینجا اومدیم بازار شب شهر سبو. بازار شبش مثل اینکه خیلی محلیه اینجا، یعنی اونجوری مثل بازار شبای دیگه که رفتیم توریستی نیست. Hey, sir. How can I help Hello, you? how are you? Yeah, I'm doing fine. Yeah. You have a nice place here. Yeah. واو، چه غذاهایی، چه جو محلی باحالی. واو، چه ماهی داره میپزه. دوره همی داره. هلو. Hi. Hi. Nice to meet you. Good, how are you? Hello. Hi, vlog. Welcome to my guys. Thank you. کلا تو هر کشوری که رفتیم بازار شباش رفتیم توی این
آسیای شرقی و جنوب شرقی، چون کلا تو کل این کشورها بازار شب همیشه جزء شخصیت‌های اون شهری است که میری توش. ولی اینجا واقعا جالب بود به خاطر اینکه کاملا فاز محلیه. نایت مارکت های دیگه ای که تو کشورهای دیگه رفتیم همه حالت توریستی شده بود و خیلی دیگه ترتمیز و شیک و بهداشتی. ولی اینجا دیگه قشنگ میتونی بفهمی که کامل محلی و دقیقا خود محلی ها رو همه جا میبینی و هیچ توریست نیست اصلا. امروز صبح ساعت 4 صبح با این ماشین اومدن دنبالمون که بریم برای تورای نهنگی، شنا با کوسه‌های نهنگی. کلی هیجان داریم ولی خوابالو داغون. من که تازه چند ساعتی هم کار کردم، 1 ساعت خوابیدم، چند ساعت کار کردم، دوباره نیم ساعت خوابیدم، بعد پا شدم اومدیم. ولی قراره که حسابی خوش بگذاریم. بعد از حدوداً 3 ساعت رانندگی بالاخره رسیدیم به جنوب جزیره. این پایینش میشه این شهر اسلوب که از اینجا میرن برای دیدن کوسه‌های نهنگی. قیمتش برای این تور خصوصی که گرفتیم با حمل و نقل و اینا سری $90 شد از این کلش، که دیگه با کل تور امروز دیگه که چند جای مختلف میبرنمون. سیستم صبحونه‌اش همش غذایی این مدلیه، میگیری برات میریزه. میسندنی هم داخلش داره. اینم از صبحونه لاکچری امروز ما. من یه دونه بادمجون گرفتم و تخم مرغ و یه سری نودل. تو چی گرفتی؟ من نیمرو فقط نیمرو. با قهوه. حالا 2 تا نکته، یکی این که اینجا تو این جزیره بهترین جای دنیاست برای دیدن این کوسه های نهنگی. تعدادشون خیلی زیاده و تو فصلهای مختلف هم هستن، پیدا میشن. و یه نکته دیگه هم که هستش، اینجا 2 نوع میتونین بلیتتون رو بگیرین. یکی از طریق واکینه که اونجا میان ملت از صبح که صف میبندن تا بلیت گیرشون بیاد، یکی هم از طریق آنلاینه. همه کسایی که در واقع این ضد آفتاب زدن بیان اینجا و دوش بگیرن. حسین متاسفانه آره ما نمیدونستیم، حسین همینجوری داشتش ضد آفتابو میزدیم براش، یه آقای اومد گفت جریمه داره، برای همین حالا باید بره دوش بگیره اینجا. بالاخره داریم سوار قایق میشیم. باورم نمیشه خیلی شلوغ بود اصلا. پدرمون در اومد تو این شلوغی تا بالاخره سوار قایق شدیم. نگاه اومده روی آب. چقدر بزرگه. نه کوچیکه. آره کوچیک، نسبتا کوچولوه.
تور قایقمون هم تموم شد. امیدوارم که فیلم ها خوب در اومده باشه دیگه. حالا اینجا باید بیایم و دوشمون رو بگیریم و دیگه بریم سمت برنامه‌های بعدی. بعد از دیدن این کوسه‌های نهنگی خیلی ها پا میشن میان اینجا از این قایق‌های بزرگتر میگیرن و میرن سمت اون جزیره. دو میلون. خیلی باحاله این اسکلشنی طبیعیه با آب فیروزه‌ای دورش. قشنگ، واقعا منظره قشنگی درست کرده. حالا دیگه یه جا دیگه باید وایسیم برای غذا. این طرفش چقدر آرومتره. در واقع این سندباره که اینجا هستش جلوی این موجای خروشان رو میگیره. بعد دیگه این ور قشنگ آرومه. نمیتونیم یکم با آرامش بشینیم. غذای ما هم بالاخره رسید. چی گرفتی تو؟ ماهی گرفتم. حسین هم ماهی گرفت. ماهی شبیه رون مرغه. خیلی جالب درستش. من گفتش یه نوع تونه ماهیه. اینی که من سفارش دادم ماهی تون. یه نوع ماهی تونه. حسین هم یه ماهی مخصوص همین جزیره است سفارش داده. آره. یه تاگالانگی یه همچین چیزایی بود اسمش. دیگه گفتیم بغل این آب فقط غذا دریایی میچسبه دیگه انصافا. گفتم حالا که منتظر غذاییم یه آبجو هم سفارش بدم. بعد بهش گفتم از اون آبجو بزرگا میخوام. بعد مثل اینکه بزرگشون انقدر گنده بود من بگم. یه لیتریه. آره حسابی چیز خوبی بود. تازه اکسترا استرانگ هم هست. واسه جاتون خالی کنار این آب واقعا میچسبه. مانیلا پایتخت فیلیپین هم درست شده. آره کجاش نوشته بود؟ پشت. آره اینا مانیلا فیلیپین. ما الان اومدیم این آبشار کاواسان که معروف ترین آبشار جزیره سبوه. همه با ماهی اومده بوده. اینا فکر کنم همون از اون تورای کنیونینگ رفتن. یه سری تور دره نوردی داره این آبشار که آدما میان چند ساعت همجوری دره نوردی میکنن. وای چه رنگی. وای عجب طبیعتی داره حسین. رنگ گیاه ها رو ببین. آره حالا منم دیگه میپرم تو. خیلی حال میده بدون هیچ زحمتی همجوری رو هم نشستیم داریم از این رنگ آب و آبشار و طبیعت زیبا لذت میبریم. بعد تازه اینجا یه دره وسط کوه دور تا دورمون همجوری صخره‌های سرسبزه. خیلی واقعا چی میگن گیراست. امروز صبح زود پا شدیم بریم جزیره سوممون توی فیلیپین، جزیره بوهول. اومدیم ترمینال 1 ایرپورت سبو که اینجا بلیط فری گرفتیم و به محض اینکه فری بیاد میریم سمت جزیره. 2 ساعت هم راه داریم. بلیط فریشو از سبو به بوهول از سایت خود اوشن جت گرفتیم. نفری هم 800 تا پول اینا که میشه حدوداً 17 $18 یه طرفه. 17 $18 میری 17 $18 برمیگردیم.
واسه همجوری نشستیم تا برسیم به بهل دیگه. همین الان رسیدیم به بندر جزیره بهل. از همون اسکله کشتی‌ها یه راننده خصوصی برای صبح تا عصر گرفتیم که ما رو بتونه فشرده ببره به جاهای اصلی جزیره بهل. حالا اومدیم کانزرویشن ایریایی که این حیوونا رو نگهداری میکنن ببینیمشون. بالاخره از نزدیک میخوایم حیوانای گوگولی مگولی رو ببینیم. اینم از بلیتمون رو دونه 150 گرفتیم، یعنی حدوداً $3. این تارسیرا موجودات خیلی ریز باحالی که می‌بینین، اینا نسبت خیلی نزدیکی با میمونا و همچنین با انسان‌ها دارن و از نظر ژنتیکی خیلی نزدیکن به انسان. ما باشون اجداد مشترک داریم. وقتی خب میگیم اجداد مشترک یکم باید بیشتر توضیح بدیم منظورمون چیه. خب ما مثلا با این درخت‌ها هم اجداد مشترک داریم یا مثلا با سوسک هم اجداد مشترک داریم. چرا مثلا اجداد مشترکی که با این تارسیرا داریم برجسته‌تره؟ همش بستگی با این داره که توی سیر تکامل کی ما جدا شدیم از این حیوونا. مثلا شما اگه نگاه کنین زمان دایناسورا یه سری موجود بودن که بعدن اینا نوادگانشون شاخه شاخه شدن و تبدیل شدن به همه حیوانایی که امروز می‌بینیم. یه شاخه بوده که اومده شده میمون‌ها، بعد مثلا گوریلا و شامپانزه‌ها و انسان‌ها، بعد از اون طرف این تارسیر با یکی از همونایی هست که از اون اجداد مشترک ما که از زمان دایناسورا شروع شده ما باشون جد مشترک داریم. یه جوری بگو ما هم بفهمیم. مثلا سگا و گربه‌ها و اکثر درنده‌های پستاندار همه با هم دیگه توی یه شاخه قرار می‌گیرن به اسم کارنیورس. همون نزدیکی که سگ و گربه با هم دارن و این موجودات تارسیر با ما دارن. عجب سوسیه، همش گوشته. به به. از اینجا میریم بالا تپه‌های شکلاتی از چشم انداز بهتری ببینیم. واو چقدر خفن منظرش، فوق‌العاده زیبا، سرسبز، همینجوری کپه کپه از روی زمین نگاه در اومده، کله گرد گردالو. دلیل اینکه به اینجا میگن تپه های شکلاتی چیه؟ زمان آخر فصل خشک این جزیره اینجا اینقدر خوش میشه، این کپه هایی که میبینید همه قهوه‌ای شکل میشه چون دیگه این سبزی های روش نمیکنه و به شکل شکلات در میاد. برای همین بهش میگن تپه های شکلاتی. چرا معروف ترین جاذبه جزیره بهله؟ به خاطر اینکه این منظره و این تپه های کپه گردشکل رو تو کل دنیا فقط تو این قسمت تو همین جزیره میتونیم پیدا کنیم. شاید یه چیزای شبیهش تو کشورهای دیگه باشه که قطعاً هست، ولی دقیقاً با این نظم انقدر تپه‌ها نزدیک به هم و انقدر تعداد زیاد بیش از 2000 تا از اینا وجود داره فقط تو همین جزیره بهل پیدا میشه. واقعاً پدیده جغرافیایی خاص و قشنگیه. دلیل معروفیتش اینه که هیچ کس نمیدونه این همه تپه به این گردی و خوشگلی و منظمی با این تعداد بالا اصلا چجوری شکل گرفته، یعنی از نظر جغرافیایی چجوری توجیه میشه. فعالیت بعدیمون توی جزیره بهل کروز توی رودخونه‌شه که خیلی معروفه.
کروز با بوفه و همچنین اجرای رقص. نمایش. آره. چه خوشگله یکی. حالا اومدیم تو صف غذا وایسادیم. آوردن ما رو سر یه میز نشوندن با آدمای دیگه که اینا از ویسکانسین آمریکا اومدن و باشون آشنا شدیم دیگه. بریم راجع به تجربه های سفرمون با هم حرف می‌زنیم. بالاخره کشتیمون راه افتاد، غذامون هم برداشتیم، نصفش هم خوردیم. البته خیلی خوشگله رودخونه‌اش، رنگ فقط بره این فیلتره ها این رنگ. Pagkatang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pang mga araw at ang landas mo'y naligpit. The only one who should be so happy together. Happy together. Oh my God! Wow! واقعا زیباست این رودخونه‌اش. اینایی که میبینین توپ توپیه داخل نخلا نارگیل هستن. یه نوع نارگیله که فقط توش آب نداره، فقط گوشت داره. اگه ولاگ قسمت دانانگ ویتنام رو نگاه کنیم اونجا کامل توضیح دادیم راجع به این نارگیلا. ولاگ کامبوج رو هم پس ببینید برای دیدن مزه‌اش. حالا دیگه داریم برمیگردیم سوار کشتیمون بشیم. این کشتی خیلی سریع پر شد. ما وقتی که می‌خواستیم بگیریم تیکت ها رو، تیکت ساعت آخرش سنس آخرش بهمون نرسید که 5:30 مجبور شدیم 4:30 رو بگیریم. ولی دیگه داریم برمیگردیم سمت جزیره سبو. حالا برگشتیم به جزیره سبو. بودو بریم فقط هواپیمامون نپره به خاطر ولنتاین. امروز خیلی شلوغ بود جاده ها. به جای یه رو راه یه رو شد 40 دقیقه. خدا رو شکر با کمی
استرس تونستیم به موقع برسیم به پروازمون. حالا داریم میریم سوار یکی از کوچکترین پروازهای زندگیمون بشیم. Hello. Good afternoon. ما 9 و 10 باید سعی کنیم عوض کنیم که با هم بشیم. این از آخرین منظره های ما از جزیره سبو. البته فکر کنم بوهول هم از همینجا بشه دید. الان داریم میریم سمت جزیره بعدی، جزیره پالمان، که خیلی معتقدن که اینجا زیباترین جزیره دنیا است و دیگه قراره برای ولنتاین هم بریم اونجا جشن بگیریم. سفر جزیره پالاوان ما از همینجا شروع میشه. Hello. Thank you. ببینید چقدر جالبه اینجا، حتی این قسمت بگیج کلیمش چرخونی ها نداره، همینجوری از هواپیما مستقیم میارن میندازن اینجا، برمیداری میری. چقدر خودمونیه اینجا. ما اینجا خیلی دیر تونستیم که هتل بگیریم، آخر لحظه‌ای شد هتل گرفتن و برای همه هتل‌های خوب رفته بودن و دیگه آخر اینجا رو پیدا کردیم که هم قشنگه هم دیگه چاره‌ای نداشتیم. اسمش هم هست لندن بیبی هتل. برای 2 شبش هم 80 خورده دلار شد، ولی واقعا همه چیز پر بوده. یعنی من تا حالا نشده بود که بریم یه جایی و اصلا توی هتل نباشه. من فکر کنم به خاطر همین برنامه ولنتاین سال نو چینی با هم قبول شده های سیزن. با اینکه این هتل دقیقاً کنار آب هستش ولی اصلا اتاق اویلیبل نداشت کنار ساحل و دیگه این تنها اتاقیه که نه پنجره داره فقط در داره. خیلی خیلی پاکستانیه متاسفانه و اینم از توالت و همومش که اینم از همه هتلایی که تا حالا دیدیم پاکستانی تر بود. بی‌انصافی نباشه از حق نگذاریم، ویو خوبی داره با اینکه هیچی نداره اتاقش ولی ویو فوق‌العاده قشنگه. آره واقعا خفنه، چه جزایری جلوشه. اینم فضای عمومی هتلمون. چقدر جالب، وسط این ساحل دارن عروسی میکنن. دقیقاً بغل هتل ماه ها. نگاه این مسیرمونه به سمت این جایی که قراره برای ولنتاین بریم. برسیم به محل ولنتاین. این مسیریه که ما باید بریم وسط روستا. خیلی جالبه، روستای ساحلی کاملا حس روستایی داره و یا این لابلاش یه سری هتله. تیپ هم زدیم برای ولنتاین از وسط شنای ماسه‌ای با کفش. کلا اینجا ماشینای خودشون هم از همیناست، یه دونه موتوره که یه دونه فرمون بهش چسبوندن، یکم بدنه در واقع بهش چسبوندن. اینا موتور گرفتن، خوش به حالشون واقعا. کاش ما هم موتور داشتیم اینجا راحت‌تر این ور اون ور می‌رفتیم. واقعا این ساحل دیدن داشت، خیلی قشنگه، حتی سگ ولگرد هم داره. رسیدیم به این رستورانه، ستاپشو برامون تو ساحل گذاشته، حالا بهتون نشون میدیم. اینم میز گلارایی شده ما برای شام ولنتاینمون. تلاش خودشونو کردن دیگه ولی خوشگله. نگاه منظرش واقعا، حتی پشتمون رو نگاه، منظره پشت، حالا منظره جلو، واقعا فوق‌العاده است. رویایی ها خیلی. حالا نظر شما چیه؟ اونایی که میگن اینجا قشنگترین ساحل آسیاست الکی میگن یا واقعی میگن؟ واقعیه یا کیکه؟ وای ماهو ببینیم بالا. بالاخره پیش غذامون رسید، ناچوز مکزیکی گرفتیم با گوشت.
Congratulations. Congrats. Splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? علایالدین رو داره میخونه. You fantastic point of view. Know when to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming a whole new world. دوباره رسیدیم به این هتل مدمانکی. این دفعه مدمانکی ناکپان بیچه، مدمانکی این ساحل است. سلامتی. Hi mama, alles gut? Say hi to your mom. It's Elijah. Hi mom, I'm smoking now. Because of this guy's right here. I stopped smoking actually. Let's go party. امروز صبح قراره بریم معروف ترین فعالیت النیدو که همه رو به خودش جذب میکنه، آیلند هاپینگ. اولا اومدیم توی هتلمون صبحونه بخوریم، صبحونه میده. قهوه رو که اونجا گذاشته توی فلاکس جوش، فلاکس سبزه رو بریزی و قهوه رو درست کنی بخوری. تازه فقط قهوه اینجا مجانی از نوشیدنیه. چای بخوای پولیه. صبحونه‌ش هم دقیقاً مثل قهوهش خسیس بازی در آوردن. اونجا که چای رو گفتن پولیه، فقط قهوه میتونیم بخوریم. اینجا هم که ماهی رو فقط دومش رو برامون گذاشته و دیگه احتمالاً اصلش رو گذاشتن برای ناهار رو به صورت پولی. دیگه قایقه داره سوار میکنه. داریم میریم سوار شیم و بریم تورمون رو شروع کنیم. بالاخره مسیرمون شروع شد. قایقمون راه افتاد. نگاه کنیم پاروی قایقمون هم از چوب بامبو درست شده. برنامه امروز ما آیلند هاپینگه، یعنی اینکه هی میریم از یه جزیره دیگه میپریم یه جزیره دیگه. اولین جایی که الان آوردنمون بندر خود شهر النیدوه که قسمت اصلی هست که توی شمال جزیره پالاوان توریستا میان میمونن. اکثر تورای جزیره گردی که معروف ترین فعالیت شمال پالاوان هست معمولا از اینجا شروع میشه. منتها ما چون تو ساحل ناکپان موندیم که 20 کیلومتر بالا که 20 کیلومتر بالاتره، اول از همه با قایق ما رو آوردن اینجا و الان اصل ماجرا رو از اینجا شروع میکنیم. اولین جایی که اومدیم اسنورکل کنیم ساحل ناکشنکه. بریم بپریم تو آب. ساکل اولمون رو تمام کردیم و
برگشتیم سمت قایق که بریم سمت مقصد بعدی. رسیدیم به مقصد بعدی. So where is this place? این یارو داره نارگیل می‌فروشه تو قایق. پول نداره. مقصد بعدی که اومدیم دوباره تو همون جزیره کوتلاو، فقط اومدیم یه ور دیگه‌اش بهش میگن کوتلاو لگون و اینجا کایاک سواری می‌کنیم. میتونیم بریم تو جزیره؟ میتونیم بریم اونور. آره اونجا یه لگون داره که یه قسمت کوچولویی از اقیانوس اینجوری جدا شده که بهش میگن لگون. دختر صورتی مایو صورتی یاسر دل منو بردی. برای ناهار داریم میریم این جزیره هلیکوپتر که اون موقع از دورتر نشونش دادم یکم قبل. حالا از فیلم درونش یکم بیشتر میبینین شبیه هلیکوپتر یا نهنگ یا دایناسور یا تمساح یا چیه به نظر شما؟ برای همین تو کامنت ها بهمون بگین که به نظر شما این جزیره شبیه چیه؟ کدوم یکی از این گزینه ها؟ گزینه 1 هلیکوپتر، گزینه 2 نهنگ، گزینه 3 دلفین، گزینه 4 مارمولک تمساح. نمیدونم دیگه چیا بود. شبیه سویچه هست یکم. سالاد و کلی سالاد و کلی گوشت و میوه. ماهی رو برداریم چه ماهیه؟ تازه از آب در اومده. نگاه کن، نگاه چشو دهنش هم ببین. همه میتونیم غذا بذاریم تو دهنش انقدر دهنش بالا. نگاه تو چه فضایی نشستیم غذا میخوریم. خیلی میچسبه واقعا. میگوه تازه، ماهی تازه بار. این دفعه داریم میریم سمت لگون بزرگ که میشه گفت معروف ترین جاذبه این تورای آیلند هاپینگ النیدو پالاوانه. از اینجا داریم میریم که از پشت صخره‌ها وارد لگون بزرگ بشیم. نکن یا رنگ آب و رنگ زمین عوض میشه وقتی میای این قسمت. یه تیکه دیگه از این جزیره به عنوان مقصد آخرمون توی این تور جزیره گردیم. این تولیدرمون میگفت اینجا فیوریتشه. اینجا خیلی وقتا تورنیدو میاد و آبا انقدر شدید میشن برخوردشون به این سنگا تا اون بالا میرسه. همین آب نمکی که هستش، آب اقیانوس. و اون سفیدایی که میبینین در واقع همین نمکیه که خوش شده اونجا. مال طوفانای گردابیه دیگه که میاد همه اقیانوس رو میبره تا اونجا، تا اون بالا.
خیلی قشنگه، درختاش و کوه ها همه چی با هم. رسیدیم به ساحل خودمون دوباره، ساحل ناکپان. اینجا هم یه رستوران خیلی باحاله، نگاه چه میزای خوشگلی داره، همه آلاچیق آلاچیقه. و hello hi happy the day after Valentine's Day happy new year hello hi. برای شام آخرش اومدیم همین رستوران آلاچیقیه که از کنارش داشتیم رد می شدیم. خیلی من صفاشو دوست دارم. زیر این آلاچیقا با صدای امواج اقیانوس نشستیم. کاش که یاد بگیرن که میگوهاشون رو که میریزن مخصوصا تو خورش اینا رو پاک کرده بنویسن. بعد نگاه کن اینجوری همه رو با پوست و دست و پا و اینا ریخته توش. من باید دونه دونه اینا رو جدا کنم پاکسازی کنم. چه بیزینس محلیه با کل خانواده‌اش نشسته اینجا توی این تراسه. Hello. How are you? Very, very delicious food. Thank you so much. سلامت. صبح آخرمونه توی ساحل ناکپان. اومدیم اینجا صبحونه هتل رو بخوریم و بریم سمت مرکز اصلی النیدو. فهمیدم یک گروه ایرانی هم اینجا زندگی میکنن توی قسمت النیدو. ازمون خواسته بودن که بریم اونجا و خودشون هم تور و اینا برگزار میکنن و میخواستن که ما رو ببرن در واقع آیلند هاپینگ. یه خلاصه ما نمیدونستیم، خیلی دیر فهمیدیم و دیگه آیلند هاپینگمون رو مجبور شدیم از همینجا بریم. ولی امروز قراره اونا رو هم ببینیم. خیلی تعریف کردن از النیدو، از مرکز در واقع النیدو و گفتن که اینجا حتما باید حداقل یه شب بمونید چون شبای خیلی زنده و خفنی داره، کلی بازارای باحال داره. اینجا تا النیدو هم یه ون گرفتیم، اونم 400 تا دادیم، حدوداً 8 دلار. بالاخره این ون ما هم توی این روستا رسید. خداحافظی می‌کنیم از این روستا، میریم سمت یه جای بهتر النیدو. دیگه اونجا شهریت داره قشنگ. اینجا نگاه کن زده، هم ما مغازه داریم هم اتاق داریم. همه رو سوار کرده اوردی حسین، فقط ما موندیم. فکرم باید بریم کف زمین بشینیم. بالاخره رسیدیم به النیدو و آسفالت دیدیم. بالاخره پامون رو گذاشتیم رو زمین آسفالت شده. آره بعد 3 روز مرکز شهرش خیلی کوچولوه، واسه همین از هر جا به هر جای دیگه میتونی سریع پیاده برسی. ما رو که اینجا پیاده کرد 4 دقیقه راه داریم تا امیگوس بار که همین دوستای ایرانیمون هستن و قرار ملاقات کنیم. هلو کباب چوک بندر، کباب چوک بندر، خفن. و رسیدیم به آمیگوس، بار رستوران یه سری ایرانیای مقیم اینجا. ایشون مجبورجونه که از طریق اینستا دیگه فهمیدیم که ایشون اینجا زندگی میکنن با خانومشون و دیگه حالا قراره به برنامه یه سری جاهای دیگه النیدو رو نشون بدن. فیلیپین اینه که زبان انگلیسی رو تقریبا میشه گفت 90% بلدن. یعنی حتی توی دهات هم بری یه پیرزن مثلا 80 ساله هم با شروع میکنه حرف زدن. از کجا اومدی؟ 50 سال از آمریکا بوده دیگه. آره بابا. خوبیش هم اینه که کشوری که من انتخاب کردم بخاطر اینکه میتونی انگلیسی باشون حرف بزنی. ولی اگرم بری ویتنام یا ژاپن نمیتونی انگلیسی باشون ارتباط برقرار کنی. تو فیلیپین حتی با بچه کوچیک یا پیرزن هم میشه ارتباط برقرار کنی. باره باحالیه اینجا.
حالا اومدیم کنوپی واک. به گفته دوست خوبمون مجید گفتش که اینجا یکی از فعالیت‌های خفنیه که معمولا توریست‌ها میان حتما بعد انجام بدن. من خودم پیشنهاد می‌کنم بریم همه با هم. ما رو مهمون کردن برای کنوپی واک. اون بالای صخره قراره بریم و یه منظره فوق‌العاده رو با هم ببینیم. بچه‌ها رو ببین رقص میکنن. اینجا هم یه مدرسه است. آخر این کنوپی واکمون ختم شد به یه مدرسه و بچه‌ها دارن اینجا تمرین رقص میکنن. مجددا سلام. شاکریم. من مرتضی هستم. خیلی خوشبختیم از بچهای ایرانی النیدو ماده مجید جون و حسابی خوشحالیم که اینجا سعادت آشنایی باهاتون داریم. مرسی، متشکرم. مهسا جون و نیلا جون دختر خوشگلشون. به چه منظره ایه، عالیه. مرسی برای این پیشنهاد باحال. چه جای قشنگی اومدیم الان. یا حالا بالاخره همه جمعمون جمع شد، هممون دور میز نشستیم منتظریم که یه چیرز نهایی هم بریم. مشتبه جون هم که بهمون پیوست. سلام. چاکرم. خیلی خوشحالیم از آشنایید. برادر داماد. مشتبه جون برادر مرتضی جون. سلامتی بریم همه با هم. سلامتی. فنایی که دارید از 2 سال و نیم شروع میشه تا مجید که 40 سالشه. آخه عزیزم این 2 ساله رو بخوریم ما. خیلی خوشگله جیگر. خب برو جلوتر پس. کجا ما رو آوردین؟ ما الان وانیلا بیچ اومدیم. وانیلا بیچ. قبل کرونا اینجا خیلی شلوغ بود، همه مغازه‌ها رونق خیلی خوبی داشت. دوباره داره کم کم راه میفته ولی هنوز بیشتر هتلاش خیلی چرا روغن میندازن اینجا؟ زیپلاین هم داره که از این بالا زیپلاین میره اون وسط اون جا. چرا دیر شده باشه؟ فکر کنم تا 6 بیشتر نیستن. این درخت 100 ساله است که روش زده من 100 سالمه، لطفاً روم نشینید. روز اولی که من اومدم اینجا روی درخت خوابیدم. رویاییه. اینا رو ببین قشنگ اومدن اینجا حوله انداختن که غروب تشریف. خیلی زیباست. خوری جزیره. اینجا از اینجا انقدر آب کمه این قسمت که میتونیم راه بریم وارد اون جزیره اونوری بشیم. پشیمون میشم. آره. ولی خیلی هم میگن این ماساژ بهترین ماساژ برای پاها. جوجه رو ببین داره روی این سنگا راه میره. آخه
باریکلا واقعا افتخار میکنیم به دیده. که خیلی حسین دوست دارم این کوههای اون طرف اون جزیره رو یکی پررنگه بعد کم رنگ‌تر بعد کم رنگ‌تر. آره پشت نه همه خیلی قشنگه. حس خوبی میده. مخصوصا وقتی آفتاب باشه، اگه آفتاب باشه اصلا یه چیز دیوونه کننده. الان همه سوار موتور این ته غذا خیابونی خفنه ها. نگاه کن همین صحنه خودش کافی بود که ما بمونیم امشب و اینجا. Hello. Thank you. After later. بعدش میریم آمیگوز که با دوستای ایرانیمون دیگه حسابی بزنیم برسیم که مثلا آمیگوز هم که کل دستنگ در کاراش ایرانی هن دیگه قرار آهنگ ایرانی هم بذاریم و بزنیم برسیم. حالا اول یه چیز مشتی اینجا بخوریم ها. چقدر حس خوبی داره این غذاخوری خیابونیش. Thank you. از این صدف هم سفارش دادیم و داره جیلیز و ویلیز میکنه قشنگ. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. چه ماهی جذابی. بچه ها رو دوباره دیدیم اینجا و قراره با هم دیگه باشیم دیگه یه چند ساعتی با هم دیگه پارتی کنیم. ایشون هم آقا رامین شاکریم. ایشون همون آقاییه که ما اون کباب ایرانی اسمشو دیدیم نمیدونستیم ماره کیه من ایشونه کباب چوک بنده. خواستیم رفیقمون رو اذیت کنیم دیگه گذاشتیم اسمش چوک بنده رو گفت نمیتونین بذارین گفتم نمیذارم گذاشتم واسه. تازه آقا رامین نصف ایرانی نصف فیلیپینی هست درسته؟ چه باحال. چقدر هم تاگالوگ حرف میزنم هم فارسی و انگلیسی سه تا زبون رو ایول دمت گرم. چقدر وقت فیلیپین هستی؟ من 16 سال 17 سالم بود از ایران زدم بیرون دیگه برنگشتم. این میگن فکر کنم ماهی چیز ما بندر عباس بهش میگیم ماهی سرخو ماهی سرخو بهش میگیم. خیلی خوشمزه و لذیذه. چه دندونایی هم داره گاز میگیره. ما اینجا نشستیم داشتیم با دوستای جدیدمون همینجوری معاشرت میکنیم صحبت میکردیم و کلی از داستانهای باحال جمع ایرانیشون اینجا داشتن برامون تعریف میکردن. خیلی جالبه واقعا. حس و حال و فضا و صفای باحالی دارن اینجا. یه جمع نسبتاً کوچیکه البته نسبت به فیلیپین بزرگه نسبت به جامعه ایرانی و فیلیپین که دیگه حسابی همش با همن. بعدم میگفتن که هر ایرانی که بیاد اینجا انقدر کلا عادتشون اینه که میان حسابی بهش خوش میگذرونن که تا ابد این النیدو به عنوان یکی از هایلایت های سفری زندگیش تو ذهنش بمونه. یه دوست عزیز ایرانی دیگه به جوابمون پیوست. خودتون معرفی کن. هستی دختر داداش مجیده. داداش مجید رو میگن 20 برابر خودش با نمک‌تره. هستی جون دیجی خوبه النیدو. بابا نبری منو برای همین وایسادی یا بهترم. سلام نیلا. مریض اون ندارم. جان تو بالا سرت نگاه. اینم خودم. بگیشم که یه مرغ زنده نگارش. سلام. یه مرغ رو یه رو نیم ساعت داشت داره. علمو. نیلا دونشونه. بچا این تخم اردکه که مثلا 20 روز میمونه زیر خود اون اردکه تبدیل میشه دیگه به جوجه. خب اینا روز مثلا 19 اینو برش میدارن از زیر اون اردکه. برای همین حیوان توش تقریبا کامله. یعنی اون جوجه پر و بال و سر و کله همه چی داره ولی خب دیگه مرده. بعد اون آبپز میکنن. بعد با این سسایی که خودشون دارن میزنی میخوری. آقا بیا اینجا بلاگری بلد نیستی. بیا اینجا رو نشون بده قشنگ. جوجه رو ندیدم. اون کله جوجه است. این کله جوجه خانومیه که داره یه نصف کنید دیگه یه دونه بیشتر نمونده نصفش شما باز این با بادمجون زیاد خوب نیست واسه نخوره. صبر رفت خیلی نرم بود. یعنی حتی هیچ چیز نکردم که مثلا ظروف خیلی نرم. انگار داری چش گوسفند رو می‌خوری. آره راست میگی. خیلی یه چربی کوچولویی بود و خوردیم. برای ما معمولا مثلا بزرگتره. خب برای تو خیلی کوچولوئه. شانست بد افتاد. مثلا بعضیش انقدر میشه دیگه تشکیل شده. خوباشو خورده بودم. دست و پا خوردم. حالا بریم بعدا پیدا می‌کنیم. بزرگشو می‌خوریم. آره آمیگوز هم که روز بهتون نشون دادیم کنار ویو
هم بچینیم. دم شما گرم. درستایی ببرید از الیدو. یکی هم اسمش هست سابا، بغل بار امیگوسه. مالیگایم پاکنتک میشه خوش اومدید. حالا به فیلیپینی میخوایم بگیم خوش اومدید به فیلیپین. مالیگایم پاکنتک فیلیپینا. من که آخرشو لب زدم خدای. خدا که اینو بذاری میشه نمیفهمه چی بگم. جاذبه های دیگر رو با هم ببینیم. خیلی جای باصفایی واقعا. دمت گرم برای پیشنهاد. مسائل هم اومدن بهمون جوین شدن. یه حالا الان میخوایم صبحونه رو با هم یه تبندی بکنیم سریع و را بیفتیم به سمت دیدنی ها. اینم از املت اولمون که رسید. اینجا حتی کنار همین منظره زیبا یه دونه غذاخوریه. رامین میگه یه غذای فیلیپینی میخواد بگیره ببینیم چه جوریه. دو تا اوردر میگیره. اینم از منظره رستورانش. اینم از غذای محلی تینولا که گفتیم از همین برگ درست میشه. چیکن تینولا. چقدر اینجا جالبه. یه دونه کتری زغالی قشنگ چای زغالی هم اینجا گذاشتن. زیرش هم روشن. اصلا آدم دلش میخواد اینجا بیاد تو این فضا و تو این منظره زیبا چای زغالی بزنه. اینم آشپزخونه‌شونه. خیلی باحاله.
چای زغالی داره اون پشت. رامین جون میخواد سس مخصوص این غذا رو به سبک فیلیپینی برامون درست کنه و آموزش بده. یه سس تنده، حالا نه منحدم تند، ولی اشتهای آدمو 2 برابر میکنه. مواد لازم: چند تا این فلفل قرمزای تند رو قشنگ میگیرین، با قاشق چنگا قشنگ اینجوری میایین ریزیزش میکنه. حالا چاقو هم هست ولی ما یه عادت کردیم با قاشق چنگا اینجوری که اون طعم و بقولی فلفله بره به خوردش. این بهش میگن اینجا کالامانسی، همون لیموی خودمونه ولی گل گفتنی کوچیک‌تر. نارنجی هم هست. بله، حالا یه ذره رسیده نارنجیه ولی باید اینجوری باید باشه. اینو قشنگ اینجوری میچکونین این تو قشنگ. این که ترشه. بله، اونم مزه نارنج میده حتی. بوی نارنج هم میده. یک کم از این سویا سس هم اینجوری میریزین داخلش. سرکه هم حالا اگر بود که چه بهتر، نبودم که حالا اشکالی نداره. میذارین اینجا و نوش جان. اون سیوتی بهش میگن. و یک کم از این. بله. به این شکل. تونده نه. خوبه؟ خب پس باشه باشون از منه. رسیدیم به مقصد بعدیمون، آبشار بولالاکاو. برگشتیم به این خیابون شلوغ و باحال النیدو و داریم با بچه‌ها جمع میشیم که بریم ناهار شاممون رو بزنیم. حالا اومدیم یه رستوران کبابی برای شام. مجید جان چه حسی داری امروز نبودی؟ خیلی حس خوبی دارم که نبودم چون استراحت کردم. خوابیدم. جات خالی بود ولی واقعا. بالاخره دوباره خدا شکر اینجا جام خالی نیست. بعد غذا رو هستم. فیلم می‌گیری؟ دلسترمون هم بزنیم قبل غذا. ماشهیره. داریم قدم‌های آخرمون رو توی کوچه‌های باحال النیدو میزنیم. نیکا هم کلاه دید هوس کرد بخره. رامین 4 ساعت پدرم در اومد کلمه به کلمه بهش یاد داد. هلو عشقم اومده. دلدرد داشتم نمیتونستم بیدار شدم از 11 بیدارم اگه میتونستم بلند شم. دیگه اومدیم سوار یه اتوبوس بشیم که بریم سمت پورتو پرنسسا، مقصد بعدیمون.
ساعت 3 صبح همین الان با این اتوبوسه از النیدو اومدیم پورتو پرینسسا و الان قراره با این ونه ما رو ببرن هتلمون. ساعت 7 صبح هم برنامه تور رودخونه زیرزمینی رو داریم که جاذبه اصلی پورتو پرینسساست و دلیلی بود که ما حتما گفتیم اینجا رو باید بیان. حالا با این ون قراره بریم سمت تورمون. Thank you. بعد 1 ساعت بریم توی ون که خدا رو شکر تونستم دوباره یکم دیگه اینجا بخوابم. رسیدیم به شهر ساوانگ که از اینجا قراره با قایق بریم به ورودی پارک ملی این رودخونه زیرزمینی که جز معروف‌ترین جاذبه‌های طبیعی دنیاست. قایقمون چقدر خوشگل کردن، ورقای رنگی زدن به بالا. به محل ورود به قایق. اینجا از این قایقا میان دنبالمون، میشینیم میریم داخل اون دروازه غار. داخلش که بریم دیگه همه این کاری میشه. نمیدونم بهش فیلم برداری کردیم ولی خیلی خوشگله. ما رو الان اینجا پیاده کردن ما دوتا رو، چون گفتن آپشن اینو داریم که با یه پدل بورد برین توی با یه دونه قایق پارویی ببرنتون داخل منگرووا، درختای که تو اقیانوس رشد میکنن، یا اینکه بری زیپ لاین. اینم زیپ لاینشه. این از اینجا نگاه کنین 2 نفرم آویزونن، یکی گیر کرده اون یکی رفته بیارتشون اون طرف. آها گزینه دیگه هم این بود که خیلی اکثرا این کارو کردن که مستقیم بری سمت ناهار و حالا اونا باید 2 ساعت سر ناهار بشینن تا ما اینو انجام بدیم و بعد بریم ناهارمون هم بخوریم. واسه همین به صرفه تر بود که اینو بیایم حداقل اینم تجربه کنیم. قایق سواریمون رو شروع کردیم و اینا همه درختای منگرووه. می‌بینین ریشه هاشون تو آب شوره. یه اسم فارسی داشت این منگروو، دفعه بعد یه سری از فالوورها گفته بودن وقتی توی تانزانیا دیده بودیم. لم داده بالای رودخونه. چه ماری داریم می‌بینیم. مار خوشخط و خال که میگن اینه ها. حالا نپره نیشتون بزنه از پشت تلویزیون. Norway. Yeah. You guys? Okay. California. اومدیم سمت رستورانمون که دیگه اینم جزوی از تورمون. اوه چه چیزای هیجان انگیزی داره، نگاه کن. بادمجون، آخ جون بادمجون سالاد. خیلی غذاش مشتیه. این هم میزی که ما گرفتیم برای خوردن غذامون. نگاه چه منظره باحالی داریم از اینجا. بهترین منظره رستوران انتخاب کردیم. منم که اصلا این سالاده رو که دیدم یه ذره ازش چشیدم، اصلا حالی به حولی شدم. یک عالمه برای خودم برداشتم. حالا
اومدیم مرکز شهر پورتو پرینسسا و اول از همه اومدیم این کلیسای معروفش رو ببینیم. اینجا اسمش هست ایماکولت کانسپشن کاتیدرال. اینجا سبک نیوگاتیک داره، سبک گاتیک اروپایی که از قرون وسطا شروع شده ولی بعدا نیوگاتیک ایناییه که مثل این یا مثل لا ساگرادا فامیلیای بارسلونا سبک نوین دارن ولی سبک این تیزتیزیای گاتیک هم دارن. به خاطر همین خیلی حالت اروپایی و قشنگی داره و الان مهمترین کلیسای جزیره پالوانه. اینجا اسمش هست پلازا کارتل. پلازا کارتل چیه حسین؟ مال کارتله؟ اینجا پلازا کوارتله که درست بغل همون کلیسا و همزمان با اون کلیسا ساخته بودنش اسپانیایی‌ها در سال 1872 که خب خیلی زود بعد از اون اینجا میفته دست آمریکایی‌ها ولی اسپانیایی‌ها اینجا رو به عنوان یکی از قلعه‌های خودشون توی پالاوان ساخته بودنش. منتها توی جنگ جهانی دوم وقتی ژاپن حمله میکنه میاد 150 تا سرباز آمریکایی رو اینجا اول زندانی میکنه و بعد زنده میسوزونتشون و همین باعث شده که اینجا الان یه مکان خیلی مثلا یاد بود باشه برای اون سربازایی که کشته شدن، هم آمریکاییایی که زنده سوخته شدن، هم فیلیپینیایی که توی جنگ با ژاپن توی جنگ جهانی دوم شرکت کردن. اینجا هم که پورتو پرینسسا علامتشو گذاشتم اونورم یه منظره قشنگ داره. من فکر کنم اینه یاد بوده حسین. حالا رسیدیم به قشنگترین قسمت شهر پورتو پرینسسا که هوا ابریه. متاسفانه اسمش هست بیواک. اینجا میای کنار خلیج راه میری. اونور خلیج هم کلی رستوران و بار و اینجور چیزاست و اگه الان ابری نبود اینجا قشنگ احتمالاً آبی میشد دیگه. آب خیلی خوش رنگی میتونست باشه. آره این دیگه نهایت زندگی و شلوغی این شهر پورتو پرینسسا. فاز باحالی هم داره. آره شب باحال‌تر میشه. ببینم این دیگه جوجه کامله مسکین. ببینم ای وای آره قشنگ چش و ایناش هم همه چش دو ابرو لب دهن و یه چاقو. خیلی هم غذای محبوبیه بین خودشونا. الان مثلا ما دیدیم یه 4-5 نفر دیگه هم اومدن خرید کردن، هم از این یکی هم از اون یکی گاریه که کنارشه. چطوره؟ طعمش چطور بود؟ آره باحال بود، مثل تخم مرغ بود، فقط یه ذره قزروفی، حالت قزروفی رو توش حس می‌کرد. این باره پرچم یه سری از کشورها رو زده بالاش، من جمله هند و کانادا و آمریکا و اسرائیل و ژاپن و اینا. پرچم فلسطین و اسرائیل رو زده بغل هم. نکته جالبش اینه که وسط از همه اومده پرچم رنگین کمونی رو زده. آره پرچم ایرانه که حالا وسطش رو باید اصلاح کنیم ولی خوبه که ایران هم اینجا در نظر گرفتن. Hello, good evening. ببین کجا اومدیم نشستیم، دقیقاً سر یه میز نشستیم زیر پرچم اسرائیل و فلسطین بغل هم در اهتزاز. واقعاً هم حس قشنگیه هم ناراحت کننده است دیگه با توجه به اتفاقایی که الان داره میفته، ولی میگم باز دوباره واقعاً امیدوارم روزی که کل دنیا صلح برقرار باشه و نظر مردم عادی حاکم باشه که همه از جنگ بیزارن، نه نظر سودجویان حکومتی. اینجا هم که ویوی دریا رو داره که الان دیگه تاریک شده. شب آخر رو تو مانیلا میگذاریم، فردا حسابی برنامه داریم، خیلی جای دیدنی مانیلا رو توی اون روزای اول نتونستیم ببینیم، فردا میخوایم تمامش کنیم که قبل از که برگردیم و این سفر مفصل خاورمیانه‌مون رو تمام بکنیم، مانیلا رو ببوسیم بذاریم کنار. بعد از 8-9 روز گشتن تو جزیره‌های فوق‌العاده باحال و زیبای فیلیپین الان دوباره برگشتیم به مانیلا. چطور بود؟ خوش گذشت جزیره‌هایی که رفتیم؟ عالی بود، فوق‌العاده بود، مخصوصا با جمع ایرانیایی که آشنا شدیم توی الیدو، خیلی کیف داد. این هم هتل شب آخرمون توی مانیلا. امروز صبح از هتل اومدیم بیرون، چک اوت کردیم، وسایل گذاشتیم هتل، اومدیم تو خیابون یه جیپنی بگیریم ببرتمون قسمت بعدی برنامه. بونیفاسی و گلوبال سیتی جایی که شرکت‌های تکنولوژی گلوبال سیتی. ببینیم میبره.
یکی بالاخره سوارم میکنه. اینجا از قدیم الایام رسم بوده که با جیپی برن این ور اون ور و هنوز هم یکی از اصلی ترین حمل و نقل عمومیشونه و خیلی جالبه که اصلا مسیرای این جیپنیا رو تو هیچ جا پیدا نمی‌کنی، اصلا تو اینترنت و اینا نیست. خیلی هاشون بغلشون زده مسیرشونو، تمام جایی که میره رو بغلش پرینت کرده. مال ما سی جیریزال و دیپامو. حالا من اینا رو بلد نیستم، نمیدونم اصلا اینا اسما چیه، ولی در کل اگه میخوای یه جایی بری یا باید بیای بپرسی دونه دونه از راننده‌ها که اونجا میری یا نه، یا اینکه از محلی‌ها بپرسی که آقا چجوری من برسم با جیپنی به فلانجا که راهنماییت کنن. فقط دکه‌های چیز میز فروشی پشت سر هم. غرفه غذا خیابونی. دنده این ماشین منو کشته، خیلی باحاله. بالاخره رسیدیم به گلوبال سیتی، شهر بین‌المللی، و اینجا تمام ساختمان‌های بیزینسی رو میتونید از جای جهان ببینید، پیدا کنید. مخصوصا الان هم داریم میریم گوگل که گوگل فیلیپین هم بهتون نشون بده. تمام شرکت‌های خارجی اینجا نمایندگی دارن. اینجا تو این ساختمان بلنده گوگل قرار داره، بعد امریکن اکسپرس رو اونجا می‌بینیم تو اون فاصله، این طرف A6، بعد اونجا یه دونه میبنک، البته میبنک فکر کنم فیلیپینیه، ولی تمام شرکت‌های خارجی اینجا هن دیگه. از اینجا می‌خوایم بریم وارد شرکت گوگل بشیم. رسیدیم به گوگل. اینجا دقیقاً رو دیوار همین ورودیش تمام فرهنگ فیلیپینو و چیزی که توی فیلیپین دیده میشه رو توی این نقاشی گنجونده. از ترمیم ساختمونا گرفته تا غذاهای خیابونی، برگر خیابونی، این اسب سوارا. این طرف یه دونه جیپنیه از این چیزایی که الان سوارش شدیم اومدیم اینجا. ماهی فروشی و همجوری زندگی عادی مردم همه توی این نقاشی گنجونده شده. آخرین طبقه این ساختمون رو کامل گرفته برای این شرکت. بعد ما تازه فهمیدیم که جزیره سبو هم که بودیم گوگل 2 تا آفیس داشت و ما نمیدونستیم، وگرنه اونا هم بهتون نشون میداد. از اینجا یه سری از قسمت‌های شهر دیده میشه، کلی از محله‌های مختلف، جایی که مثلا زندگی شبش معروفه که قبلا رفته بودیم، بعد مثلا همون قسمت‌های قدیمی ترش که تو اوایل ولاگ رفته بودیم. یه دونه کوه هم هست که حالا بالای کوه دیده نمیشه، ولی جایش یه دونه صلیب داره که یاد بوده مثلا جنگیه که انجام شد توی جنگ جهانی دوم. منظرش از اینجا هم خیلی خفنه. کل این مرکز تجاری گلوبال سیتی رو میشه از اینجا دید. شرکت‌های مختلفی که اینجا هستن، ساختمان‌های بلندش، و اون طرف که میرسی می‌بینی که دیگه آسمون خراشا تموم میشن، شهر عادیه و پشتش این رشته کوه‌های معروفشه که در سر تا سر این جزیره که مانیلا توشه همجوری امتداد دارن این رشته کوه‌ها. هزاره‌ای داره. ساعت ناهار گذشته، خلوته به نسبت. برای ولنتاین حسابی تنظیم کردم، هنوز دیگه جمعش نکردم. خیلی این مال قشنگیه، یاد هتل ونشیان وگاس، هتل ونشیان ماکائو و مال ویلاجیوی قطر میافتیم. ولاگ جام جهانی قطر که تمرکز بیشتر روی زن زندگی آزادی بود، ولاگ لاس وگاس شهر گناه و ولاگ ماکائو لاس وگاس آسیا. این ستا رو میتونید ببینید تا جو مشابه اینو ببینید. حالا ولی فعلا بریم از ورژن مانیلاش لذت ببریم. هلو با مزه. اینجا برخلاف اون سه جای دیگه که گفتیم که قبلا همچین جوی دیده بودیم، تفاوت اصلیش اینه که اینجا آسمون واقعیه. به جز قایقای دل ونیز بوی پدالی هم داره. چه بامزه.
اون یکی مالا یا هتل‌ها همه سقف مصنوعی دارن که شبیه آسمون درش آوردن، ولی این یکی خود آسمونه. نگاه کن بازم تو کجا صف داره، ولی خب خیلی کمتر از اون روزه. ما دوباره برگشتیم چاینا تاون که 10 روز پیش اینجا بودیم، سال نو چینی بود. الان دوباره برگشتیم، این دفعه کافه مزانین و سوپ شماره 5 اگه خدا قسمت کنه و بتونه این دفعه نوبت اون بشه امتحان کنیم. مقایسه کنین الان با اون موقع. نگاه اون موقع اصلا تو خیابون می‌خواستی راه بری از همه طرف تحت فشار بودی، سال نو چینی بود. هنوز هم حسابی خیابون شلوغه، کلا همیشه اینجا شلوغ پلوغ و پر انرژی هست و ضمناً الان دوشنبه هم هست. حالا بالاخره وقت رونمایی شد از این غذای عجیب غریب فیلیپینی که انقدر خودمون رو تو دردسر انداختیم که بالاخره بتونیم امتحان کنیم. این چیزی که میبینید این یه سوپ شماره 5 که این یه قطعه از گاوه. این خیلی توی فیلیپین غذای معمولی هست، یه سری از رستوران‌ها میفروشن، بعضی هاشون حتی میتونیم کاملش هم ببینیم. که ما اومدیم قطعه است، ولی تصور کنید همین مثلا 20 برابر بشه. حالا جالبه مثلا اکثر ایرانی‌ها به محض اینکه یه همچین چیزی ببینن اولی چیزی که میاد تو ذهنشون اینه که بگن وای چندش فلان. در صورتی که ما خودمون سیرابی می‌خوریم. سیرابی خیلی از نظر بقیه از این چندش تره، چون خیلی نزدیک‌تر بوده به اون چیزایی که نباید خورده بشه. این که دیگه فقط یه تیکه گوشته. حالا چیکار داریم که مثلا کاربردش قبل از مردن گاو چی بوده؟ الان دیگه یه تیکه گوشته و خیلی هم خوشمزه است و توی فیلیپین و خیلی از کشورهای دیگه میخورنش. حالا ما میخوایم امتحان کنیم ببینیم چجوریه. چقدر جالبه طعمش. بذار ببینم مثلا مزه چی میده. یا مثلا یه قسمتایی از شکن گوسفند یا گاو هست که وقتی میخوری یه لایه‌ای بین چربی و گوشتش میذاره که خیلی لذیذ و خوشمزه است. دقیقاً طعم اون قسمت از گوشت رو میده. خب بذارم امتحان کنم. دیدی چه خوبه؟ نه کتکوتی میده. آره اون قسمت‌های نرم و خوشمزه بزرگ. بس تازه این رستوران دیدین دیگه چه صفی براش میبندن. سر همین سوپ و غذاهای دیگه که داره کلا انقدر معروف شده که دیگه همه سر و دست میشکن میان اینجا. حتی الان که سال نو چینی هم نیست بازم یه همچین صف طولانی داشت. از اینجا دیگه یه تاکسی گرفتیم و رفتیم سمت فرودگاه که برگردیم آمریکا. بالاخره سفر 9 هفته‌ایمون به آسیای دور، خاور دور به پایان رسید و دیگه اگه خدا بخواد داریم برمیگردیم آمریکا. برگردیم به سر خونه زندگیمون. دلمون هم حسابی تنگ شده برای همه دوستا و فامیلا توی کالیفرنیا و دیگه آماده میشیم برای سفرهای بعدی که از ماه‌های آینده دوباره شروع میشه. اگه کلاً با این تیپ سفرها و مسافرت‌های باحال و کشورهای مختلف و یاد گرفتن از فرهنگ‌های مختلف کیف می‌کنید و خوشتون میاد، یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید. کلی جاهای قشنگ دیگه هم داریم می‌ریم. برنامه‌مونه که برای تابستون یه سفر اروپایی داشته باشیم به سمت کشورهای سوئیس و آلمان و اتریش و بلژیک و لوکزامبورگ و لیختنشتاین. پس این کانال رو سابسکرایب کنید که اونا رو از دست ندید. And good morning, ladies and gentlemen. My name is Ronald True.